کارتون 50 تا پاکت‌های برگشت خورده از گمرک بود که هفته پیش توی ویدیو همه رو باز کردیم و آنباکسینگشون کردیم و دوستانی که اون ویدیو رو دیده بودن متوجه شدن که سر ما کلا رفته بود و یه فروشنده از خدا بیخبر اومده بود 50 تا پاکت رو آماده کرده بود و روشون لیبل چسبونده بود و به ما انداخته بود. ما سرجم یه ویدیو نیم ساعته دادیم بیرون که تو اون نیم ساعته هیچ چیز خاصی نتونستیم در بیاریم و با ارزش ترین چیزایی که توی این پاکت‌های برگشت خورده گمرک بودن بیا یه دونه دستکش بود، چه میدونم یه دونه شلوار زنونه بود، یه دونه شلوار زنونه دیگه بود، محافظ صفحه گوشی و کلی آتاشغال بود که تمام این جنس‌ها نو بودن و بیش از 30 یورو هم ارزش نداشتن، ولی ما بابت این پاکت 190 یورو هزینه کردیم و بیننده‌هایی که اون ویدیو رو دیده بودن متوجه شدن که سر ما کلا رفته بود. و بعد یه نکته رو بهتون بگم بچه‌ها، یه ایرانی هیچ وقت سرش کلا نمیره و منم یه حرکتایی تو این تایم انجام دادم که امروز قراره تو این ویدیو راجبش صحبت کنیم. اینم از 50 تا از پاکت‌های به قول فروشنده برگشت خورده از اداره گمرک چه میدونم آلمان یا هر کشور دیگه‌ای. و آقا بینندهایی که ویدیو آنباکسینگش رو دیدن، من داخل ویدیو هم توضیح دادم که تمام این لیبلایی که روی این پاکت‌ها هست همشون متاسفانه از یه دستگاه چاپ شدن، هیچ کدومشون واقعی نیست بچه‌ها، همشون فیکه. حالا از کجا من مطمئن شدم که 100% تمام این پاکت‌ها فیکن و همه رو بهمون انداختن؟ بچه‌ها دقیقاً از همینجا خودتون نگاه کنید. ما الان دو تا پاکت مختلف داریم، خیلی جالبه. این شماره ارسال پاکت‌هاست و این دو تا شماره کاملا شبیه همن، همشون 90 89 21 ان، اینم 90 89 21. بعد شماره که اینجام هست اینم با این مساویه، یعنی دقیقاً هر دو تاشون یه دونه لیبلن، همه چیشون مثل همه و هیچ تفاوتی با هم ندارن بچه‌ها. یعنی حتی معلومه که این دو تا لیبل هم از یه دستگاه چاپ شدن. من الان یه پاکت دیگه برمی‌دارم، مثلا تو این پاکت دوباره این شماره که این پایین هست با بقیه یکیه، LP 41 نمیدونم 16 FR. خیلی کم پیش میاد که لیبل‌ها با هم متفاوت نباشن. و بچه‌ها اینم بعد بهتون بگم که من تمام این جنس‌ها رو توی ایبی خریدم، توی سایت ایبی که توی آمریکا و اروپا هست و بیا خودتون نگاه کنید. اینم از ثبت سفارش من. دقیقاً من به قیمت 189 یورو و 90 سنت این جنس‌ها رو خریدم. اگه بخوایم تایتلش رو بخونیم نوشته که 50 تا سیکرت پاکت اوریجینال و نوشته که 12 فریس آبگلافن. یعنی چی؟ یعنی اینکه اینا توی گمرک بودن و کسی نیومده دنبالشون و دیگه گمرک مثلا به ما فروخته. یعنی ما اینو از یه فروشنده خریده بودیم و واقعا اینا میستری باکس بودن. یعنی من نمیدونستم که داخل این پاکت‌ها چیه و اینکه از کجا اومدن. فقط میدونستم که اینا از گمرک اومدن، کسی نیومده دنبالشون و الان میرسه به دست من. ولی یه عده از بیننده‌ها بچه‌ها منو قضاوت کرده بودن توی کامنت‌ها. من اول ویدیوام بهتون گفتم یه ایرانی هیچ وقت باخت نمیده. از اونجایی که ما این پاکت‌ها رو به عنوان پاکت‌های اوریجینالی که توی گمرک بودن کسی نیومده دنبال شما خریدیمش. بچه‌ها من به فروشنده پیام دادم و گفتم که ما این پاکت‌ها رو به عنوان پاکت‌های اوریجینال خریده بودیم، ولی متاسفانه لیبلاشون مثل همن، شماره پستیاشون بعضیاشون مثل همه و داخل پاکت‌ها چیزای آتاشغال پیدا شد، چیزای خیلی چرت و پرت پیدا شده بود و معلومه که شما این کارو کردی به خاطر اینکه بیاید چه میدونم پول سود بکنید. و فروشنده با کمال پررویی بچه‌ها به من جواب داد، گفتش که آره من الان مسافرتم بعدش برمیگردم. یه هفته و نیم گذشت از مسافرت برگشت و بهم یه ایمیل زد، گفتش که ببین آقا شما اومدی اینا رو به عنوان سیکرت پاکت خریدی. سیکرت پاکت یه اصطلاحی که تا جدیداً مد شده و یعنی اینکه پاکتایی که داخلش نمیدونی چیه. این پاکت‌ها از گمرک آلمان نیست، از گمرک سوئیسه. بعد من این جوابو شنیدم مثلا پشمام ریخت. اینا از گمرک سوئیسه و روزی هم که شما اینا رو خریدی میدونستی که نمیتونی اینا رو پس بدی و اصلا این پاکت‌ها رو نمیخواست بگیره و بهم گفتش که ببین من الان 40 یورو بهت میدم، چه میدونم از ما بکش بیرون و گفتش من متاسفانه پاکت‌ها رو پس نمیگیرم. ولی شما میدونید که یه ایرانی هیچ وقت باخت نمیده و اینم بعد بهتون بگم که بچه‌ها این 190 یورویی که ما هزینه کردیم اصلا برای من مهم نیست. برای من مهم اینه که یک انسان، حالا یه آلمانی اومده و سر من کلاه گذاشته و من نمیذارم که کسی بخواد توی زندگی سر من کلاه بذاره. منم این ایمیلشه که خوندم یه کوچولو اعصابم خورد شد و بهش جواب دادم. گفتم که ببین آقا من میدونم که این پاکت‌ها رو به عنوان سیکرت پاکت خریدم و اجازه پس گرفتن ندارم و هر چیزی هم که داخلش باشه چه با ارزش چه بی ارزش دیگه متعلق به منه و من باید اینا رو نگه دارم. ولی مشکلی که اینجا وجود داره اینه که شما به من گفته بودی که اینا پاکت‌های برگشت خورده از گمرکن، ولی از اونجایی که این لیبل‌ها رو خودتون روی این پاکت‌ها چاپ کردید، این یعنی اینکه شما جعل اسناد انجام دادید و این کار غیر مجازه و علاوه بر اون شما اومدید سر من کلاه گذاشتید، چون که شما میدونستید که این از گمرک نمیاد، چون که ما مدرک علنی داریم، ولی اومدین پاکت‌ها رو به من به عنوان پاکت‌های برگشتی از گمرک فروختید. بچه‌ها من 4 تا قانونم براش فرستادم، مثلا گفتم طبق این قانون و این قانون و این قانون این کارت اشتباه بوده و یه توضیح کلی بهش دادم و یه چند ساعت بعدش پیام داد، گفتش که من واقعا نمیدونستم و فلان و بهمان، الان که دارم پیامتون میخونم آره راست میگی و اوکی تو همه پاکت‌ها رو برای من بفرست، منم کل پول بهت برمیگردونم. بعد یکی از خوبیای آلمان اینه که شما وقتی که حتی مثلا توی خیابون
یه جنسی رو از یک انسان معمولی می‌خرید و اون انسان مثلا میاد چه می‌دونم مثلا همین آیفون، اون آدم میاد به شما میگه که آقا این آیفون اوریجیناله، من به تو میفروشم ولی خب دیگه اجازه پس گرفتن نداری، هر اتفاقی هم بیفته من بهت گارانتی نمیدم. یکی از خوبی آلمان اینه که اگر این آیفون اوریجینال نباشه، این آیفون اگه فیک باشه، شما میتونین آیفون رو پس بدید. چرا؟ چون که شما اجازه پس دادن این آیفون نداری و طبق قرارداد یه آیفون اوریجینال خریدی و اون قراردادیه که دیگه معتبر نیست، چون که این آیفون هم فیکه، این آیفون هم اوریجینال نیست و اینجوری شما میتونید جنسی که خریدید رو پس بدید. و دقیقاً هم من همین کارو کردم. این به این معنیه که تمام این جنسایی که شما اینجا میبینید همه رو ما پس میدیم و پولمون رو پس میگیریم. حالا بریم سراغ بخش اصلی ماجرا. بچه‌ها من باید اینو بهتون بگم که من شغلم یوتیوبه و از وقتی که منو میشناسید همیشه سعی میکنم که چیزای جدید رو امتحان کنم، مثل مگنت فیشینگ، مثل بخا، مثل ولاگای ماشین و مثل کلی ویدیوهای دیگه که من تو این 5 سال گرفتم و همیشه تمام تلاشم این بوده که بهترین خودمو بذارم، یه سبک جدید وارد یوتیوب فارسی بکنم یا اگه یه سبک قدیمی رو پیدا کردم اون سبک رو بهترش کنم، آپدیتش کنم و همون کارو انجام بدم. ولی زیر این ویدیو متاسفانه کامنتای جالبی نگرفتیم و خیلیا نمیدونم یه کامنتایی میذاشتن که اصلا من باورم نمیشد. مثلا من تعجب کرده بودم که واقعا با چه منطقی مثلا یه آدم میتونه یه همچین کامنتی بذاره و امروز قراره که به این کامنت ها بپردازیم. قبل از اینکه این کامنت ها بخونیم من باید اینو بهتون بگم که بچه‌ها من چند ماه پیشم یه ویدیو گرفته بودم که 100 تا از پاکتایی که برگشت خورده بودن رو تو اون ویدیو آنباکس کرده بودیم. هزینه اون 100 تا پاکت شده بود 300 یورو، ولی خب تو اون پاکت ها تونستیم آیفون 6 پیدا کنیم تو و تونستیم کلی وسیله خوب پیدا کنیم و اون ویدیو اصلا جنبه منفی نداشت. ویدیو ما توی 4 روز 106,000 تا ویو هم خورده و 643 تا کامنت داره که بعضی از این کامنت ها خداییش منو خیلی فشاری کردن. حالا بریم اون کامنت ها رو بخونیم. اولین کامنت یکی نوشته که تا حالا دقت کردین هیچ وقت نمیگه قشنگه، همش میگه خشنگه. آخه من کی گفتم خشنگه؟ آقا خداییش دانیال تو پشت دوربینی، لهجه من چجوریه؟ مثلا قشنگه، درسته؟ قشنگه. خب یه قشنگه. بچه‌ها من خیر رو یه ذره غلیظ میگم ولی این به خاطر لهجه بوشهریه که من داشتم. بچه‌ها من از بندر گناوه اومدم استان بوشهر و به اصالتم افتخار میکنم که یه بوشهری ام. افتخار میکنم که تو بندر بزرگ شدم و یه خورده لهجه هم که دارم به خاطر لهجه بندریمه، به خاطر لهجه بوشهریمه. بعضی وقتا خیر و غلیظ میگم، کاریش هم نمیتونم بکنم. یعنی هر چقدر سعی میکنم اوکیش کنم ولی چیزی که هست کارش نمیتونم بکنم. خب 12:58 عینک دورچی، این خیلی باحال بود خداییش. بچه‌ها اومدم دنبال کامنت‌های منفی، الان همه کامنت‌ها خوبه. من 2 روز پیش بود که تو لهستان بودم، بعد کامنت‌ها رو چک کردم، 5-6 تا بد با هم دیدم و اعصابم خورد شد. مخصوصا یکیشون فوش بد داده بود و منم تا الان زیاد فوش نخوردم. زیاد نخوردم، 2-3 بار خوردم. خیلی بد بود اون. آقا من اصلا الان بگم که آینه، هر کی فوش بده به خودش برمیگرده. بچه‌ها حامد نوشته که ازت خواهش می‌کنم دیگه میستری باکس نگیر، ویدیوش هم نساز، فقط به خاطر خودت اومدم دیدم و لایک کردم. ایده‌ای جذاب‌تر می‌تونی داشته باشی با اون پول. اوکی، کامنت باحالیه که حامد گذاشته، ولی یه نکته‌ای هست بچه‌ها. ما یه پارت دیگه هم گرفته بودیم که تو اون پارت اومده بودیم 100 تا پاکت رو باز کردیم، 300 یورو هزینه کردیم و اون پارت بیش از 500,000 ویو خورد، یعنی جزو یکی از بهترین ویدیوهای کانالم شد. و حتی تو اون ویدیو یه دونه آیفون هم تونستیم پیدا کنیم. چرا ویدیویی که من 5 روز پیش گذاشتم جذاب نیست؟ به این دلیله که وقتی که ما میستری باکس می‌خریم اصلا نمیدونیم که توش چی هست. و من این میستری باکس رو که خریدم با 1000 امید خریدم. گفتم اوکی الان امکانش هست توش لپتاپ باشه، توش گوشی باشه و قطعاً هم اگه چیزای جذاب می بود ویدیو هم جذاب میشد. ولی متاسفانه اول ویدیو هم بهتون توضیح دادم این پاکتی که ما گرفتیم کلاهبرداری بود و واسه همینه که چیزای جذابی توش پیدا نشد. و از اونجایی که این ویدیو هم 100% واقعی بود و فیک نبود، مثل خیلیای دیگه که میان چه میدونم میستری باکس فیک میگیرن یا چه میدونم چمدونای گم شده فرودگاه رو میگیرن مثلا تو کشورهایی که اصلا چمدون گم شده نیست مثل استانبول. برعکس اون کانتنت ها، این کانتنتی که من گرفتم فیک نبود، کاملا واقعی بود و تمام اتفاقایی که توش افتاده براتون به تصویر کشیدیم. حتی از اینکه این فروشندم کلاهبرداری کرده بود. و توی همچین ویدیوهایی چنین اتفاقایی هم پیش میاد. توی ویدیو یهو دیدید کلی چیزای خفن پیدا کردی، توی ویدیو هم دیدید چیزای خفن پیدا نکردی و به نظرم دلیل جذابیت نبودن ویدیو میتونه این باشه. من به عنوان یوتیوبر ترجیح میدم که همه چیزو امتحان کنم، نه فقط کانتنت های خیلی خاص. و دقیقاً توی کانال مهران امکی هم همین کارو میکنیم. یه روز میریم تو جنگل، یه روز ماشین تست میکنیم، یه روز میریم توی هتل لاکچری، یه روز هم جبا آنباکس میکنیم. یکی از خوبیای کانال منم اینه که از بس همه چیزش واقعیه که میتونیم با هم همه چیزو تجربه کنیم و زندگی کنیم. پگا نوشته کل ویدیو مهران داشت
داشت غر میزد. خب معلومه غر میزنم، سرم کلاه رفته، غر نزنم؟ خدایش 190 یورو کلاهبرداری، غر نزنم؟ بعد علاوه بر اون من در این ضبط ویدیوم داشتم به این فکر میکردم اوه ویدیوم خراب شده، هیچی تو اینا نبود، جذاب نیست. خب قطعا جذاب نیست وقتی که چیزای خفن پیدا نکنی. سرجم از دو جا فشاری شده بودم واسه همین غر میزدم. دست خوش که میگی خیلی از یوتیوبرها نمیگن و ویورها رو میخوان گول بزنن. کاملا درسته، ما هر چیزی که میخریم اسکرین شاتش رو میذاریم و حتی اگه بخواید لینکش هم براتون میذارم که خودتونم برید چک کنید و متوجه بشید که این میستری باکسایی که ما میخریم هیچ کدوم فیک نیستن. خودمون یه روز قبل یا چند ساعت قبلش نیومدیم بذاریم توی جعبه و همشون واقعی ان. یعنی واقعا الان به تناب گفتی کش ورزشی توی دقیقه 5 و 14. من میدونستم که اون تنابه ولی تو اون لحظه بهش گفتم کش. حالا دلیلش رو نمیدونم ولی بعد اینم بهتون بگم که بچا من وقتی 17 سالم بود اومدم آلمان و زبان آلمانی هم یاد گرفتم ولی زبان آلمانی من کاملا یعنی هیچ وقت ادعا نکردم که الان من آلمانی بلدم. اوه مای گاد آف کورس که چه میدونم سبک زندگی نه اینجوری اصلا نیستم. ولی بعضی وقتا خیلی چیزا رو من قاطی میکنم، مخصوصا از وقتی که یوتیوب فارسی رو شروع کردم بعضی چیزا رو قاطی میکنم. مثلا یه دیری به جای چه میدونم جعبه گفتم پاکت، چون که تو آلمان همه میگن پاکت. خب و اتوماتیک یاد گرفتم تو ایران هم میگن پاکت. بعضی چیزا رو مثلا من گم میکنم، مثلا فرق بین جعبه و پاکت رو نمیدونم. من الان دارم فکر میکنم که جعبه ترجمه پاکته. به تناب نمیدونم به چه دلیلی ولی یهو بهش گفتم چه میدونم کش. من اشتباه میکنم اگه اینجا توپق زدم اشتباه گفتم ولی واقعا از قصد نبوده یا به خاطر این نیست که بخوام کلاس بذارم چوسی بیام بگم که وای من الان زبان خارجه بلدم. شما همتون میدونید که زبان آلمانی من بده و زبان انگلیسی من از همه زبانا بدتره. یعنی من با زبان اشاره میتونم بهتر انگلیسی صحبت کنم. من همیشه معتقدم که بچه‌ها دنیا دو روزه. من شاید نهایتا 30 تا 40 سال دیگه زنده باشم، توی 60 70 سالگی میمیرم و نه دوست دارم توی این تایم چوسی بیام مثلا بگم که من کسیم و نه دوست دارم خودمو برای کسی ثابت کنم. من فقط دوست دارم در آرامش زندگیمو بکنم. اصلا برام مهم نیست ظاهرم چجوریه، دماغم چرا اینجا شکسته، ابروم چرا اینجوریه، چه میدونم چشام چرا اینجوریه، لهجه چرا دارم، اصلا هیچ کدوم از اینا برام مهم نیست. داش مهران سلام، میگم از این کلیپا بذار ولی از این گمرک نخر. اون آمازون بسته‌هاش خوب بود از اونها بخر 100%، چون که اون فروشنده آمازون دمش گرم کلا سرمون نذاشت ولی خب این فروشنده گمرک کلا سرمون گذاشت. کلاهبرداری بود و اگه کلاهبرداری نبود شاید چیزای خیلی خفنی میتونستیم از بسته‌های گمرک پیدا کنیم. مهران مدل سرتو عوض کن، فکر کنم موهای سرمو منظورشه، بهت نمیاد، قبلی خیلی بهتر بود. این واسه اینه که آرایشگرم ریده بود. مهران حتی از اینترنت هم که خرید میکنه کلا سرش میذارن. محمد خدایش پولمون رو پس گرفتیم. کلا سرمون گذاشتن، اولم نمیخواستم چیزی بهش بگم ولی پولمون رو پس گرفتیم. بچه‌ها یه محمد دیگه نوشته که باور کن کردن تو پاچت. 100% قبول دارم، بد کردن تو پاچمون ولی خدایش حقمون رو پس گرفتیم. خب رضا نوشته که نون از ماست، نه مو از ماست. آره حق داره. آقا واقعا تشکر میکنم که اینقدر ریزبین هستید و باعث میشید که با این کامنت ها من هر روز خودمو بهتر کنم. کامنت بعدی نمایشگاه امید بود چیکار می‌کردی؟ خب بعد من جواب وحید رو اینجوری بدم که اینجا نمایشگاه امید نیست، اینجا استودیو امیده و استودیوی یوتیوب امیده و تو این استودیو یوتیوب منم در ماه میام کلی ویدیو برای امید و مهران میگیریم و از اونجایی که خونه من 700 کیلومتر از اینجا دوره و من باید مثلا بیام اینجا یک هفته بمونم، مجبورم که بعضی از ویدیوهای یوتیوب کانال مهران امکی و کانال دیگه هم اینجا بگیرم و از اونجایی که من و امیدم با هم داریم کانال امید و مهران رو مدیریت می‌کنیم و این استودیو هم برای ویدیوهای یوتیوب هستش، کاملا طبیعیه که از این استودیو هم استفاده می‌کنیم. ولی اشتباه نگیرید، اینجا نمایشگاه نیست، اینجا استودیو نمایشگاه 2 خیابون پایین‌تره. کامنت بعدی ممل نوشته، البته ممل نه اسمشو گند دادم، ممل نوشته که من نمیدونم چرا هرچی فالوور بیشتر میگیرید خسیس‌تر میشین. خب میران شما میگی اینا به دردم نمیخوره، خب هدیه بده به مخاطبات، قرعه کشی کن. بهونه‌ام نیار نمیتونم بفرستم ایران. اتفاقا خیلی راحت میتونی این کارو بکنی. فقط مشکل این است که دل کندن از پول واسهتون سخته. خب آقای باهوش، انسان شریف، ما تو این 50 تا آیتم چه آیتم خفنی رو پیدا کردیم که به دردتون میخوره؟ نه خدایی چه آیتم خفنی رو پیدا کردیم که من بخوام بگم بدم به مخاطب. بعد اینم در نظر بگیرید، هر کاری که انسان میکنه مهم نیست، هر کاری که میکنه همیشه یه نفر هست که اعتراض میکنه. من اگه فردا بیام بگم بچا این قیچی رو میخوام، من نیاز ندارم، میخوام هدیه بدم به مخاطب، دوباره یه نفر پیدا میشه که میگه خاک تو سرت، اینقدر پول داری چرا میخوای اینو بدی، یه چیز بهتر بده. اگه من فردا بیام آقا بگم این لپتاپو میخوام هدیه بدم به مخاطب، دوباره یه نفر پیدا میشه که میگه خاک تو سرت، این لپتاپ قدیمی خودته، نیاز نداشتی الان میخوای بدی به مخاطب، چرا نرفتی پول بهش بدی، چرا یه جنس نو بهش ندادی؟ بچا انسان اینو یاد بگیرید، اینو بفهمید،
هر کاری که تو زندگیش میکنه بازم یه نفر پیدا میشه که نگات میکنه میگه نه اینو اشتباه رفتی. ولی خیلی کم پیش میاد که یه نفر بیاد تشویقت بکنه، دمت گرم که این کارو انجام دادی، مرسی، ولی اینجا رو میتونستی بهتر انجام بدی. اینجوری نیست. آدما همیشه دوست دارن که ازتون ایراد بگیرن، ولی خیلی کم دوست دارن که بهتون بگن دمت گرم 90% رو خوب انجام دادی، ولی اون 10% هم حالا اون 10% هم فدا سرت. این از یه موضوع دوم که بهتون گفتم اینا اصلا وسیله‌ای نبود که ارزش هدیه دادن داشته باشن. و موضوع سوم، ما کلی ویدیو هم داریم که اومدیم مخاطبامون رو سورپرایز کردیم، بهشون هدیه دادیم. حتی من یادمه یه بار قلبم شکست، یه ویدیو ساختم که تو اون ویدیو 10 تا کار خیر انجام دادم، 10 تا کار خوب انجام دادم، ولی اون ویدیو اصلا بازدیدی نداشت و واقعا بازدیداش خیلی کم بود. واسه همینم هست که من از این به بعد اگه بخوام کاری انجام بدم اصلا پابلیکش نمی‌کنم و برای دل خودم انجام میدم. کامنت بعدی، چرا همش دنبال آشغالی؟ خرید ماشین آشغال، خرید کالای آشغال تا جمع کردن آشغال از رودخونه. اول از همه ماشینی که من خریدم ماشین 0 کیلومتر 2022 که 67000 یورو خریدم. حالا اگه از نظر شما آشغاله که من حرفی ندارم بگم. راجب سوال دوم، خرید کالای آشغال، خب عزیز دل من این کالا رو که من پر نکرده بودم که بخوام جنس خوب توش بندازم. یه میستری باکس بود که ما خریدیم و بعدش سرمون کلا رفت. اصلا دست من نبود. یعنی من دوست داشتم چیز خوب بگیرم ولی دست من نبود، شانسی بود و مثل اینکه این دوستمون اصلا متوجه این داستان نشده. و مهمتر از همه جمع کردن آشغال از رودخونه. بچه‌ها این کامنتی که من میشنم خودش خیلی فشاری میشم و یه جورایی نمیدونم امیدمو یه ذره از آدما از دست میدم. بچه‌ها من نه نیازی به دوچرخه‌های قدیمی و آهنای کف رودخونه دارم و نه برام میصرفه که بخوام برام کف رودخونه آهن بیارم بیرون بعد برام بفروشم. اصلا چنین چیزی نیست. مگنت فیشینگی که ما انجام میدیم تنها دلیلش اینه که ما بیایم این آتا آشغالا رو از تو رودخونه در بیاریم و بندازیم توی آشغالی. دقیقاً کاری رو انجام میدیم که یک انسان بی‌شرف و بیشعور و بی‌شخصیت اومده آشغالش انداخته توی رودخونه و گند زده به طبیعت اون رودخونه، گند زده به محیط زیست و ما داریم تلاش میکنیم یا آنربای 1 کیلویی رو هر سری برمی‌داریم میندازیم تو رودخونه که دقیقاً اون گندی رو که اون شهروند اون انسان زده رو درستش بکنیم و اون آتا آشغالا رو از رودخونه بیاریم بیرون. همین اسکوتر برقی یا ای اسکوترها رو اگه من نمی‌بردم بیرون تا الان باتریاشون توی رودخونه باز شده بود و کلی مواد شیمیایی توی رودخونه پخش می‌شد. و مثلا این دوستمون نمیاد بگه که دمت گرم به محیط زیست اهمیت میدی، کار خوب انجام میدی، بلکه میگه نه تو آشغال داری از رودخونه میاری بیرون. اگه اینجوری که پس آدمام همه بعد نسبت به آشغال بی‌تفاوت باشن و واقعا آشغالاشون رو بریزن تو کوچه خیابون، تو طبیعت، تو رودخونه و اصلا به محیط زیست اهمیت ندن. اصلا من نمیدونم با چه منطقی این دوستمون این حرفو زده، ولی خب فکر کنم جنبه شوخی داشته. من در کل شخصیتم اینجوریه که حتی اگه آشغال توی خیابونم ببینم اون آشغال رو برمی‌دارم با اینکه دست خودم کثیف میشه و میندازمش توی سطل آشغال، چون که دوست ندارم که شهر کثیف باشه. و بهتون قول میدم اگر یه روزی اومدم ایران حتما یه کمپین برگزار میکنم و آشغالای توی طبیعت رو جمع میکنم و به این کارم هم افتخار خواهم کرد. کامنت بعدی، آدا نوشته که کش خرابه. من متولد ایران نیستم، با 40 سال سن 6 سال ایران زندگی کردم، میدونم به اون میگن تناب واسه ورزش، فکر نکنم کش باشه. خب عزیز دل من، هر انسانی مغزش یه جوری کار میکنه. مثلا من خودم اینجوریم که بعضی وقتا یه نفر داره باهام صحبت میکنه، مغزم یهو مثلا فکرم یهو فرو میره و اصلا نمیدونم که طرف چی گفت و بعدش هم مثلا خیلی از جملاتو نمیتونم درست بگم، یعنی یهو فکرم درگیر میشه. حالا فرض کنید که مثلا منی که اینجوریم جلوی دوربین وایسادم و دارم ویدیو رکورد میکنم با مخاطبی که الان روبروی من نیست صحبت میکنم و حالا دو تا جمله اشتباه گفتم نمیدونم. به نظر من این دوستمون رو بعد بیاریم جلو دوربین قرار بگیره و حتما امتحان کن، جلو دوربین قرار بگیر، یه ویدیو نیم ساعت تا 1 ساعته سر پا بگیر و برو ببین که مثلا از اون 1000 کلمه که گفتی چند تاش اشتباهه. حالا یه دونه سوتی از من گرفتید پارم کردید، خودش نمیاد بگید که بابا دمت گرم این کارو کردی اون کارو کردی هزینه کردی بابت این ویدیو. نه، تو به جای تناب گفتی کش، خاک تو سرت. یعنی بیشتر کامنت شده این. کامنت بعدی، چرا اول ویدیو ریدی تو ویدیو؟ خب آخرش میگفتی فیکه تا این ذهن مخاطب نابود نشه. یعنی یکی نبود اینو بهت بگه. چرا؟ من با این تجربه‌ای که از یوتیوب دارم میدونستم که اول ویدیو نباید بزنم توی ذوق مخاطب و میتونستم صبر کنم آخر ویدیو اینو بگم، ولی بهتون گفتم تمام این ویدیو واقعی بود. یعنی من همون اول پاکتو که دیدم همچین حدسی رو زدم و از اونجایی که ویدیوی من واقعی هستش دقیقاً همون حدسی هم که زدم و به مخاطب گفتم. آقا من به عنوان یه ایرانی دارم به لیبلشون یه ذره شک میکنم. آقا خودتون بیاد از نزدیک ببینید، همه لیبل‌ها مثل همه. یا کن همشون مثلا 06
6 97 یه برچسب اینجوری زده روش و خیلی عجیبه. نگاه کنید، یعنی کیفیت چاپو ببینید، انگار همشون از یه دستگاه چاپ شدن. دقیقاً آره. میتونستم مخاطبمو ساده فرسونم آخر ویدیو بیام این حرفو بزنم، ولی ترجیح دادم همون اول رو راست صادقانه این کارو انجام بدم. البته اینم باید بهتون بگم که خیلی از کامنت ها مثبت بود. بچه‌ها دم همتون گرم. من واقعا نمیدونم چی رو بهتون بگم. مرسی که از من حمایت میکنید، هوای منو دارید و کلی کامنت های خوب برام میذارید. ازتون خواهش میکنم که قبل از اینکه یه کامنت بد بخواید بذارید یا قبل از اینکه توی فضای مجازی یه چیزو بخواید بنویسید، حتما خودتون رو بذارید به جای طرف، توی شرایط طرف قرار بگیرید و زود قضاوت نکنید. دم همتون هم گرم و این پاکت هم که اینجا دارید میبینید، همین امروز میبریمش پست و پولمون رو ازش پس میگیریم. و شما تصمیم میگیرید که پولی که از این کارتونا برمیگرده رو خرج چه کار خیری بکنیم، حتما برام توی کامنت ها بنویسید.